سلام علیکم و رحمت الله. یا الله برادر بزرگ، صحبت کنید. صدای شما پخش میشه، من اللهیاریم. بفرما. سلام علیکم، خسته نباشید جناب آقای اللهیاری. علیکم السلام بزرگوار، صحبت کنید. من برای مسئله عرفان. صدای تلویزیون پایین کنید تا حواستان پرت نشه، چون تلویزیون تأخیر داره. صدای مرا فقط از تلفن بشنوید. بله. من درباره عرفان میخواستم صحبت کنم. مثلا قبلش یک مطلبی از علامه تهرانی، علامه سید محمد حسین حسینی تهرانی، از امام شناسی جلد 5 اواخر در دفاع از مکتب تشیع و رد وهابیت نقل میکنم که ببینید عرفا چقدر محکم مسئله وهابیت رو رد میکنن. سوال اینجا اینه، ما از وهابیت سوال داریم که شما از اسباب و وسائل که کمک میگیرید، از پزشک، از نونوا، از بقال، از تاجر، از معلم، از این اسباب کمک میگیرید و از اینها حاجت شبانه روز میطلبید. چه رابطه‌ای بین این اسباب و خدا هست؟ خدای حی قیوم هست؟ یا این اسبابی که شبانه روز وهابیت ازش کمک میگیرن جدای از خدا هستند؟ جدای از خدا هستند که هر کدوم از این اسباب خودشون جان برادر اینا ربط به عرفان نداره. اینا ربط به عرفان نداره. و یا اینکه این اسباب رو ما قرض در خدا ببین گوش کن برادر بزرگوار من، اینو برات بگم. خب حرف حق از زبان خیلی جاری می شود. حالا آقای محمد، حالا گوش کن یک کلمه من بگم. ببینید مثلا جماعت همجنس باز، شما جماعت همجنس باز را اگر ببینید، بهترین دکترها مثلا همجنس بازن. اینطوری نیست که همه اونا بد باشن. تمام منظورم اینه که اونا هیچ کار خوبی نکنند. ببین دکتر خیلی خوب معروف اما این عادت بد را داره. اینطوری نمیشه چون اون دکتر خوبه پس همجنس بازی هم درسته. یک جایی یه صوفی، گوش کن جان من، حرف مرا گوش کن بعد صحبت کن. یک جای صوفیه یک حرف حقی را گفته، این دلالت میکنه تصوف بر حقه. شما اگر میخواید درباره عرفان با من صحبت بکنی، خود عرفان چیست؟ حالا جای یک صوفی، اجازه بده، جای یک صوفی کار خوبی کرده، یک صوفی حرف بر حقی زده، این دلالت نمیشه که تصوف خودش خوبه یا باطله. شما مثلا یک کسی هندو است، بت پرسته، یک جای حرف بر حقی میزنه، این به دلیل نمیشه که اون مذهبش درست باشه. شما بر خود تصوف، بر خود اون چیزی که شما عرفان مینامید، خود اون یا حق یا باطل، روی اون صحبت بکنید. حالا یا عارف یک جای حرف خوب گفته، ما منکر نیستیم. صوفیه اجازه بده صوفیه حرفای خوب زیاد دارن، اینطوری نیست تمام حرفاشون باطل باشه. مثلا همون طوری که بودایی ها خیلی حرفای محکم، حرفای خوب خیلی زیاد دارن. آقا گوش کن یه لحظه، من حرف من تمام بشه، حرف من رو گوش کن با حوصله. و بودایی ها اینطوری نیست که تمام حرفاش باطل باشه، حرفای خوب خیلی زیاد دارن. اما اینطوری و عموما اینطوریه که حرفای خوب اینها زینته، برای گول زدنه تا اون شما رو گمراه بسازه و بیدین بسازه. تصوف خودش معتقداتش آیا از اهل بیت علیهم السلام گرفته شده یا نه از اهل بیت علیهم السلام گرفته نشده؟ خود این را باید بررسی بکنیم، نه اینی که جا حرفای خوبی زده یا حرفای بدی زده. حالا صحبت کن، چی میخوای بگی؟ ببینید رکن عرفان وحدت وجود و توحیده. من از جناب عالی سوال دارم. در قرآن کریم تمام صفات پروردگار به نحو حصر اومده. کتاب تفسیر آیه نور علامه سید محمد حسین حسینی تهرانی دو دلیل قاطع در وحدت وجود آورده. علت عمده مخالفت با عرفان مسئله توحید و وحدت وجوده. سوالم از شما بزرگوار اینه، چرا در قرآن کریم تمام صفات خدا به نحو حصر هو الحی هو القیوم؟ شما اجازه بده قبل از این که من با شما صحبت کنم، اجازه بدید برای شما خودت چقدر سواد داری؟ اول به من بگو چی خواندی در عرفان؟ چی خواندی؟ تخصصم عرفان فلسفه. چی مثلا شما روحانی هستی؟ چی کاره هستی؟ بفرمایید. حالا من بدانم شما روحانی هستی، تخصص داری، چگونه تخصص داری؟ بله مثل شما همکار هست. حالا برادر بزرگوار ایشان میگوید که ما از اساس اشکال شما بر عرفان توحید جانم، ما موحد هستیم. اینطوری نیست که ما بفرما. اجازه میدید؟ بفرما. بحثم سر اینه که توحید تفسیرهای مختلفی داره. اون توحیدی که عرفا قائلند بهش میگن وحدت وجود،
تو الله شناسی مرحوم علامه تهرانی سجل اومده، تو توحید علمی و عینیشون مفصل اومده. در مسئله وحدت وجود میگن اونی که در عالم همه جا رو پر کرده و تمام موجودات آینه او هستن پروردگاره. اسم اینه گذاشتن وحدت وجود. حتی اومدن حرف این بزرگان رو اشتباه گرفتن، گفتن عرفا میگن سگ خداست، خر خداست، چوب خداست. برای اینجوری نیست. منو عرض میکنم ما اصلا کاری به عرفا نداریم. ما این قرآن قبوله و اون خط مشترک بین ما و شما بزرگوار قرآنه. قرآن از دو منظر در توحیدی که موافق رأی عرفاست وارد شده. یک، در تمام قرآن صفات پروردگار به نحو حصره. الله هو الولی، حصره، ضمیر فصل. در سوره فاطر یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید. در آیت الکرسی الله لا اله الا هو، اصل اول، ای حی، الحی خبر دوم، القیوم، اینا همه حصره. زنده فقط خداست، قیوم فقط خداست، معبود فقط خداست، غنی فقط خداست. این همون وحدت وجوده. این یک دلیل. پس دلیل اول از قرآن این شد که تمام صفات خداوند به نحو حصر. حالا جواب بدم؟ لا اضافیه. حالا جواب بدم این حرفتون؟ این مقدار جواب بدم یا نه؟ پس من جنبندی کنم جواب بفرمایید. عرض من اینه خدمت استاد بزرگوار آیه اللهیارینه. در قرآن تمام صفات به نحو حصر، این است و جزئی نیست، حصر حقیقی قرار داده شده. الله هو الغنی الحمید من معنی کنم برای شنوندگان بدونن. معنیش اینه الله علم شده برای ذات دارای تمام کمالات، ذات مستجمع جمیع صفات. این ذات مستجمع جمیع صفات و کمالات فقط و فقط اوست غنی و فقط اوست حمید. شما از هر که تعریف کنی، از هر که تمجید کنی، کلاس برای هر که بذاری داری از خدا تعریف میکنی. هو الغنی الحمید. الحمدلله یعنی همین. الحمد یعنی چی؟ الف لام جنسه. تمام تمجیدها، تمام حمدها برای الله هست. چرا؟ چون تعلیق الحکم بالوصف مشعر بالعلیه، چون او ذاتی مستجمع جمیع صفات کمالیه، جا برای غیر نگذاشته. جایی ما آدم‌هاییم هستی ها نما، تو وجود مطلق و هستی ما. مولانا فرموده. پس هر مولانا اشکال نداره. ما آدم‌هاییم هستی ها نما، تو وجود مطلق و هستی ما. خلق را چون آب دان صاف و زلال و در آن تابان صفات ذوالجلال. فراموش نکنیم حصر حقیقی است. آیت الکرسی رو فراموش نکنیم. حالا گوش کن جواب. حالا گوش کن. متوجه شدم. بینندگان عزیز، این جماعت در کلام ایشان یک تناقض خیلی واضح و آشکاره و من اشاره میکنم به اون تناقض. این که پروردگار عالم خلاق خلائق هست و آفریدگار زمین و آسمان هست و هیچ مثل و مانندی ندارد. این رو که تمام مسلمین با آن عقیدهشان اینه و هیچ وقت هیچ محدث شیعی و هیچ فقیه شیعی کسی را تکفیر نمی کند، کسی را تذلیل نمی کند، به خاطر اینکه تو عقیده گفتی که خداوند متعال وحده لا شریک لیس کمثله شیء. صفات خداوند متعال منحصر در ذات او هست و پروردگار عالم شریکی ندارد، شبیهی ندارد، مثلی ندارد. اینو که به خاطر اینکه کسی نه عرفا را نه صوفیان را کسی را تکفیر کرده. جان برادر، در کلام شما تناقض واضح و روشن اینه که شما میگید که حالا گوش کنید در اول کلام گفتید که وحدت وجود اینه که پروردگار عالم خالق زمین و آسمان و زمین و آسمان بله آینه پروردگار عالم، یعنی آثار او هست، دلالت بر ذات او دارد. این کلام کاملا درسته. حالا عین کلمات شما رو من دقیقا یادم نیامده، اون چیزی که در اول گفتی کاملا درسته. و اگر عقیده جماعت صوفیه همین باشد اصلا تکفیر اونا کار اشتباهه، چون عقیده ما همینه که خداوند متعال وحده لا شریک له، خداوند متعال لیس کمثله شیء، خداوند متعال آفریدگار زمین و آسمان، بقیه مردم همگی محتاج به او و آثار او و آفریده های او و مخلوقات او. آن چیزی که شما جماعت میگویید که در آخر شعر مولوی را خواندی و آن چیز که ما آدم هاییم هستین و فرد دومش چی بود؟ تو وجود مطلق چی بود؟ ما آدم هاییم هستیان ما، تو وجود مطلق و هستی ما. تو وجود مطلق و هستی ما. صبر کن. تو وجود مطلق و هستی. آفرین. عجب در خودت در دام انداختی. جان برا گوش کن.
شما آن چیزی که وحدت وجود ما منکر آن هستیم. شما اگر عقیدتان این وحدت وجود نیست، شما برادر ما مسلمان هستید. اگر نه عقیده شما اون چیزی است که مولوی گفته، شما از دین اسلام خارجی. دلیلش چی؟ شما چی میگویید؟ شما میگویید که ما اصلا حقیقت نه، ما عدم هاییم، هستین و ما. یعنی این که من وجود دارم، شما وجود دارم، این وهمی بیش نیست. ما در حقیقت عدمیم. اجازه بده جان برادر، من حرف شما رو گوش کردم. ما وحدت وجود به این معنا که خداوند متعال واحد لا شریک است و بقیه را آفریده، اما اینا وجود دارن. من وجود دارم، شما وجود دارید، اما این وجود ما بس وابسته به پروردگار عالم و محتاج به پروردگار عالم، هم در حدوث و هم در بقا هست. این رو ما قبول داریم. این منکرش کسی نیست. کسی که منکر این باشه کافره. اما شما اون چیزی که میگوی، اون وحدت وجودی که شما در آخر کلام آوردی و اون وحدت وجودی که مورد انکار ما هست، که شما میگید که در عالم حقیقتاً هیچ کسی وجود نداره، فقط الله تبارک و تعالی وجود داره، دیگر کسی وجود نداره. بقیه همگی اوهام هستن. اون حرفی که آقای خمینی میگوید در کتاب مصباح الانس و شرح مصباح الانس و بقیه آثار خودش و در نامه‌اش به پسرش ظاهرا آقای احمد خمینی، که میگوید که بله مثال خداوند متعال و مثال عالم مثال موج است و آب موج. آب روی مثال آب است و موج، مثال بحر است و موج. بحر، دریا و موج دوتا نیستن. این خود دریا هست که به صورت موج ظاهر شده و الا همون دریا هست و این موج از خودش وجودی نداره. وجود اون منفصل فقط در نظر می آید و یک وهم است و خیالی بیش نیست. شما هم همون شعر جناب مولوی را که خواندید، ما عدم هاییم و هستیم و ما تو. اجازه بدید حرف من تمام بشه. حرف من کم مانده جناب. ما عدم هاییم و هستیم و ما تو وجود مطلق و هستی ما. یعنی ما اجازه بده جان برادر، اجازه بده حرف من تمام بشه، اون وقت انکار بکن، اون وقت هر چی خواستی رد بکن. اجازه کامل صحبت کنیم. من خب هر ساکت شو دیگر جان من دیگر صحبت حرف من نفر تا به هر لحظه من بگم که اجازه بده. ما عدم هاییم، یعنی ما وجود نداریم. این وهمی بیش نیست. وجود من، وجود کوه، وجود شجر، وجود حجر، اینا وهمی بیش نیست و آنچه هست پروردگار عالم هست و غیر از او همه. یعنی در حقیقت این چیزهایی که شما میبینید اینها ما عدم هاییم و هستیم و ما تو وجود مطلق و هستی ما خدا هست. این پیرهن، این گردن، این استکان، این کامپیوتر، این همینا خداوند متعال هست و این را ما از روی این نمیگیم که ما حرف عرفا را نفهمیدیم. شما الان برمیگردید تهمت میزنید که نه شما بی سوادی، حرف ایشان را نفهمیدی، حرفشان عمیق معنای دیگری داره شما نفهمید. جان برادر، الان وقت آن نیست که ما پیرامون این بحث مفصل بکنیم و الا در کلمات عرفا تصریحات غیر قابل تأویل خیلی زیاده که مقصود آنها همینه که من گفتم، که اونها همه چیز را خدا میدانند و غیر از خدا برای چیزی وجودی قائل نیستن، نه وجود به نحو مخلوقی، نه وجود غیر آن. اصلا همه چیز را خداوند متعال میدانه، وجود را منحصر در پروردگار عالم میدانه. اینه که کفره، اینه که شرک. شما همه چیز را خدا میدانید و این اصلا انکار بدیهیاته، چون این استکان قطعا وجود داره. این استکان نیست که هستی نما باشه، عدم باشه هستی نما. نه، این استکان واقعا وجود داره، دارای آثاره، اما خدا این را آفریده. این قلم واقعا وجود داره، نه اینکه این وجودی باشد هستی، این بله عدمی باشد هستی نما. نه، این حرف انکار بدیهیات یک حرف باطلیه. پس برادر بزرگوار من، وحدت وجود به اون معنایی که در اول کلامت با آن اشاره کردی، اون توحید ما قبول داره. او اصلا وحدت وجود نیست، او وحدت وجود نمان. او رو به توحید، آفریدگار یک خالق هستی یکتا هست، بقیه مردم محتاج او مخلوق. این درسته. اون چیزی که در آخر گفتی اون کفریاتی هست که ما آن را قبول نداریم. الان شما بفرمایید که رد شما چیست؟ خب جناب استاد، جانم، اولا شما فرمودید که ما موجودات و اوهام میدونیم. بحثی در بلاغت داریم به نام مجاز عقلی. یه بار میگیم جرل میزاب، یه بار میگیم جرل ما. اونجایی که میگیم جرل ما، جریان مال خود آبه. اما اونجایی که میگیم جرل میزاب، جریان مال آبی است که در میزاب و ناودانه. من وقتی رسیدم به این که وجود پروردگار محدود که نیست، خداوند بسیط است یا مرکب. سوال من از جناب شیخ اینه، خداوند بسیط است یا مرکب؟ یقینا بسیط است. وقتی بسیط شد دیگه حد نمیپذیره شیخنا. وقتی خدا شد بسیط دیگه حد نمیپذیرد، میشود نامحدود. وقتی شد نامحدود میشود خطبه اول نهج البلاغه داخل فی الاشیاء لا بالممازجه و خارج عن الاشیاء لا بالمباینه.
پس او چون بسیط است و نامحدود همه جا را گرفته. اما منظور از این بحث ما انکار وجود موجودات نیست شیخنا العزیز، از باب جرل میزابه. به چه معنا؟ وقتی میگیم زیدون موجودون، از سماع موجودون، الارض موجودتون، یعنی از زیدون موجودون به وجود الحق، از سماع موجودون به وجود الحق، الارض موجودتون به وجود الحق. از باب جرل میزابه، از بدیهیات عرفان فلسفه است. شما میتونید کتاب الله شناسی مرحوم علامه تهرانی در 3 جلد شیخنا برید اینو کلمه به کلمه مطالعه کنید، توحید علمی و ایشونو برید مطالعه بکنید. وقتی ما میگیم او همه جا را فرا گرفته، منظورمون نفی وجود از موجود نیست، میگیم استناد وجود به ما سوی الله از باب مجاز عقلی است. به چه معنا؟ زیدون موجودون، بله، ولی به وجود الحق. وقتی در آیت الکرسی میفرماید الله لا اله الا هو، او خبر اول، الحی، حیات فقط مال اوست، پس میگیم زیدون حیون اما به حیات الحق، زیدون علیمون اما به علم الحق. وقتی میگیم الحمدلله یعنی تمام کمالات برمیگرده به الله، چون ذات مستجمع جمیع صفاته. خداوند هم در سوره انفال آیه 24 فرموده اگه توحید رو فهمیدی زنده و حیات داری و نه مرده ای. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله و رسوله اذا دعاکم لما یحییکم فاعلموا ان الله یحول بین المرء و قلبه. این ان الله یحول بین المرء و قلبه رو چی معنی کنم من؟ الله ذاتی است که علم شده برای ذات مستجمع جمیع صفات، یعنی وجود من و شما را تمام صفات خدا پر کرده. و علم آدم الاسماء کلها، آیه 31 بقره رو چی کنیم؟ با 3 تأکید، کلها تأکید اول، الاسماء جمع محلای بلام تأکید دوم، علمه به باب تفعیل رفته و تأکید مفعول کرده تأکید سوم. چرا خدا اینقدر میگه آدم تمام اسما و صفات مرا داراست و ائمه طاهرین بارها به این آیه استناد کردن که ما علم آدم الاسماء کلها ایم. پس انسان میتواند مظهر تمام صفات خدا گردد. این برای آینه است. دلیل بعدی مرحوم علامه تهرانی در حالا اجازه بده من جواب اینو بدم، جواب این دلیل رو بدم بعد. من چند تا اشیاء جدید خدمتتون هستم. نکته بعدی جناب شیخنا العزیز، این که ما میگیم خداوند موجودات و آفریده، خلقت به نحو تولید یا تجافیه. خلقت رو به نحو تولید میگید یا تجافی؟ خدا رو بنا میگید و موجودات رو بنا؟ رابطه خلق و خالق رو برای من توضیح بدید. در حدیث عمران صابی به امام رضا مثال آینه یادتون نره، این که ما میگیم خدا موجود را آفرید، برام توضیح بدید چجوری آفرید. حالا اجازه بدید تا من جواب بدم. در حدیث عمران صابی امام رضا فرمود مثال آینه رو در نظر بگیرید، توحید صدوق. خداوند ببین بزرگوار، شما اجازه بده که من جواب بدم. اجازه بده بقیه این قسمتی که گفتیم اینا رو جواب بدم، بعد شما جواب بدید. ببین بینندگان عزیز، من تهافت و تناقض را در کلامیشان واضح روشن کردم، اما این جناب یا متوجه نشده یا بازم میخواد توریه بکنه. یک چیزی که خیلی واضح و روشنه و خیلی به صورت گسترده در کلام فلاسفه و در کلام متصوفه شما میبینید اینه که این جماعت عقاید اصلی خود را صریحا بیان نمیکنند و این جماعت در گول زدن عوام الناس و خودشان را متشرع ظاهر کردن و پیرو اهل بیت ظاهر کردن، در اینجا مهارت خیلی خاص میخوان به خرج بدن که ما پیرو اهل بیت علیهم السلام هستیم. شما جماعت که اینقدر استدلال میکنی به روایات، شما اگر پیرو روایات بودی توحیدت را از کتاب ابوبکر ابن عربی ملحد ناصبی دشمن اهل بیت علیهم السلام نمیگرفتی. کسی که توحیدش را از اهل بیت علیهم السلام میگیرد، متن درسیش هم کتاب توحید اهل بیت علیهم السلام. شما توحیدتان را از ابوبکر ناصبی میگیرید، شما توحیدتان را از ملاحده یونان، بچه‌بازهای یونان، همجنسبازهای یونان میگیرید. بعد اون وقت به خاطر این که بخواید خودتان را متشرع ظاهر بکنید به احادیث اهل بیت علیهم السلام و به خاطر گول زدن مردم اون را به زینت کلامتان قرار بدید تا اون کفریات خود را بفروشید. آن چیزی که شما در اول کلام گفتی که خداوند متعال محدوده، لا محدوده، غیر متناهی است، لذا برای چیز دیگر جا نمیگذارد. شما بعد آمدید آخر کلام دوباره که نه این اشیاء را واقعا خداوند متعال آفریده. شما یک جانب را بپذیر برادر بزرگوار. شما اگر میگی خداوند متعال لا محدوده، خداوند متعال وجودش مطلق بی نهایت، برای چیز دیگر جا نگذاشته، آیا مقصود شما اینه که اشیاء دیگر واقعا وجود دارد یا ندارد؟ شما اصلا این مسئله را تا به حال نتونید حل بکنی. خداوند متعال را در وهم خودت یک چیز مادی فکر کردی،
خداوند متعال را در ذهن ناقص خودت و او را از ابن عربی فرا گرفتی و از قونوی یاد گرفتی و از شاگردان اونها. خداوند متعال را یک شیء مادی که گفتی بی نهایت، پس تمام جا را پر کرده. پس دیگران چیه؟ پس دیگران اینا وجود اصلی ندارن. و اون کلامی که میگه السما موجود به وجود الحق، منظورت چیه؟ سما موجود به وجود الحق یعنی خدا این را آفریده، حالا که آفریده این واقعا وجود داره، حقیقت داره، منظورت اینه؟ یا این که میگه که السما موجود به وجود الحق، سما فقط یک چیه؟ یک وهمه و عدمی هست هستی نما. کدامش منظورته؟ شما یک طرف قضیه را انتخاب بکن جان من. یا در توحید و در خلقت جانب محدثین و فقها و آنچه آیات و بدیهی عقله که موجودات را خدا آفریده و اینها وجود دارن، اما حدوثا و بقاءا اینها محتاج پروردگار عالم هستند، اما خدا اینا را آفریده. یا بیا اون کلام جانب عرفا را، جانب متصوفه را، اون را واضح پوست کنده. اینطور فکر نکن که ما اینجا بچه میتونی ما را گول بزنی. یک جانب قضیه را بگیر، یا بگو که واقعا پروردگار عالم وجوده، بقیه فقط هستی نما هستن، در حقیقت عدم هستن. این را پوست کنده بگو موقف من اینه. یا بگو نه موقف من این نیست، خداوند متعال وجود داره و اینها را هم آفریده و اینها محتاج پروردگار عالم هستن در وجود خود. یکیش را انتخاب بکن. کدامش را شما انتخاب میکنی؟ شما عقیده اصلیت من میدانم که همون اوله. عقیده اصلی شما که به من زنگ زدی الان، عقیده اصلی شما همینه که گفتی که خداوند متعال بی نهایت برای چیزهای دیگر جا نگذاشته. یعنی خدا هست، بقیه چیزا اصلا وجود نداره، اینا عدم‌های هستی نما هستن. اما این را نمیتونی صریح بگویی، این را نمیتونی، چون این کفر این خیلی ظاهره و اون وقت آبرویت شما میرود. شما آمدی این را به السما موجود به وجود الحق، منظورت چیه؟ السما موجود، الارض موجود به وجود الحق، منظورت اینو واضح بگو که آیا واقعا خدا این را آفریده، دیگر این استکان واقعا وجود داره یا نه خدا هست که به صورت این استکان ظاهر شده. شما این را باید برای ما واضح و پوسکنده جواب بدهی، اما شما این را جواب نمیدی. شما هر دو طرف قضیه شما ظاهر میکنی که حرف شما حرف فقها و محدثین، حرف اهل بیت علیهم السلام، در حالی که حرف شما نیست. شما در توحید شما تمام چیز را خدا میدانید، شما همه چیز را، و این با بطلانش اوضح من الشمس، دیگر واضح و روشنه. این قلم خدا نیست، من خدا نیستم، این استکان خدا نیست، اما شما چون خدا بی نهایته به صورت همه اینها ظاهر شده و اینها اگر این واقعا وجود داشته باشد دیگر خدا نامحدوده. منظور شما اینه؟ اگر این استکان واقعا وجود داشته باشد خدا لامحدوده، خداوند بی نهایت، خداوند لامحدود نیست و بی نهایت نیست، و اون وقت اطلاق خدا مورد خدشه واقع می شود. به خاطر این شما مجبور شدید این موقف را انتخاب کنید. خلاصه تقاضای ما از شما اینه که شما یک جانب قضیه را انتخاب بکن. ما را بچه اینجا فکر نکن، ما را اینجا احمق فکر نکن که تو بتانی هم اون طرف را در لفافه بیان بکنی و بعد این حرفایت را با حرفهای حق بتوانی زینت بدهی و فکر کنی که بله حرف شما حرف شیعیان هست. نه، حرف شما حرف شیعیان نیست، حرف شما حرف ابوبکر ابن عربی ملحد و بیدین هست. شما الان جواب بده جانم. ما جناب استاد، من اسمی از محی الدین نیاوردم. من آوردم چون من میدونم شما توحید خود را از او گرفتید دیگه. اجازه بدید آقا جون، در بحث جدل احسن نقطه مشترک لازم داریم. من فعلا به شخص کار ندارم. اعرف الحق تعرف اهله. آقا جون معیار من و شما قرآن، اول از قرآن منو قانع کن. معیار من و شما نهج البلاغه، شخصو پاک کن آقا جون. ببینید شما خود اول نهج البلاغه چی میگید؟ داخلون فی الاشیاء لا بالممازجه و خارجون عن الاشیاء لا بالمباینه. اینا رو برای مردم توضیح بدید. کل ظاهر غیره غیر ظاهر و کل باطن غیره غیر باطن. یعنی چی؟ اول دین معرفته و کمال معرفت تصدیق و کمال تصدیق الاخلاص له و کمال الاخلاص نفی صفات ان لشهادت کل موصوف انه غیر صفه و کل صفت انه غیر موصوف. به من بگید جناب شیخ یعنی چی در نهج البلاغه؟ شما اول سوال مرا جواب بده، من سوال شما جواب میدم. شما از این دو قضیه که من برای شما بیان کردم به تفصیل بیان کردم، یکیش رو انتخاب بکن، من جواب نهج البلاغه رو من میدم. من جواب نهج البلاغه روی چشمان من جواب نهج البلاغه رو میدم، اون خود برام بیان میکنم. شما بگو شما از این دو قضیه کدامش را قبول دارید؟ کدام دو قضیه؟ من گفتم من دل صحبت کردم، شما میگید کدام دو قضیه؟ من قرآن و نهج البلاغه و روایت اهل بیت بیش از کار ندارم. شما ببین، نه امیرالمومنین هم صوفی بود، نه اهل بیت علیهم السلام. شما خودتان به دروغ چسباندید به نهج البلاغه. شما این توحیدتان را، این حرفا را همیشه از ابن عربی گرفتید. الان شما به من جواب بدید از این دو قضیه که من بیان کردم شما کدامش قبول دارید؟ قرآن و
من این دو قضیه بین قرآن و نهج البلاغه را در برابر چیز قرار ندادم. ببین در باب توحید من در باب نمیدی، من که واضح گفتم شما را، چرا جواب نمیدی؟ من قرآن قبول دارم. شما از این دو قضیه در باب پروردگار عالم، توحید پروردگار عالم، وحدت وجود، کدامش قبول دارید؟ جان نه، جواب من رو باید بدی بزرگوار. شما این ببینید، شما فرمودی که خب ببین اگر یادت رفته که من چی گفتم، دو قضیه کدامشه، دوباره توضیح بدم. اجازه من حالا تمام بشه، بذار کلام تمام بشه. من به عنوان یه شخص میام قرآن و نهج البلاغه و روایت اهل بیت ملاک میگیرم، اون استنباطی که از توحید دارم به تصوف خورد میگم تصوف حق، به فقها خورد میگم فقها حقن، به متکلمین خورد میگم متکلمین حقن. در اون حدیث مشهور امیرالمومنین حارث اعور همدانی اعرف الحق تعرف اهله، ما برهانم لمی شیخنا العزیز، نه انی لمی فکر کنیم، نه انی. من میام بر اساس قرآن و روایات و سیره و معصومین در توحید، کتاب توحید صدوق. ببین بزرگوار، شما اگر میخواید از عرفان و تصوف نمایندگی بکنید، شخص شما اصلا مهم نیست. شما شخصا بگید که من پیرو نهج البلاغه و قرآنم، من به شخص شما کار ندارم. این تصوفی که امروز در حوزه ها تدریس می شود، شما میخواید از اون دفاع بکنید. ببین شما وقتی که یک مذهب دفاع میکنید، باید از اون مذهب دفاع بکنید، نه اینکه به یک چیز دیگر خود وانمود بکنید. شما مذهبی که امروز به نام تصوف در حوزه های ما تدریس می شود، توحیدش از قرآن و نهج البلاغه نمیگیرند، توحیدشان از مصنفات ابن عربی، ابوبکر ابن عربی ناصبی میگیرند. چرا اینو منکر شدی شما؟ حالا شما ول شما هر کس مدعیه که من از قرآن میگیرم. کیست که مدعی نیست در بین فرق اسلامی که عقیدهش از قرآن نمیگیره؟ این برای شما نفعی نداره برادر بزرگوار من. شما اون سوال مرا جواب بده که در دوستان عزیز، من چند بار از ایشان پرسیدم، حداقل 3-4 مرتبه پرسیدم، بار دیگر به ایشان میگم که شما در وحدت وجود کدام طرف قضیه را اخذ میکنید؟ آیا اون طرف قضیه را اخذ میکنید که این موجودات اینها عدم‌های هستی نما هستند و حقیقتا فقط پروردگار عالم وجود داره، یا نه اینکه واقعا خدا اینها را آفریده، اینها واقعا موجودند و حدوثا و ابقاء اینها محتاج پروردگار عالم هستند؟ کدام دو تای از اینا اخذ میکنید؟ بفرما. جوابم اینه، من بار هم تکرار میکنم برای که شنوندگان بدونم بحثمون سر چیه. میگم آقا حاکم و میزان رو چی قرار بدید؟ خب حالا فهم شما چیه از نهج البلاغه؟ از اینا کدام این دو طرف رو شما استنباط کردید؟ سراغ نظر عرفا. پس نظر عرفا چیست؟ نظر عرفا چیه رو توضیح بده. چیه در توی؟ من نظرم اینه که ما قبل از هر بحثی باید کلمات رو باز کنیم. دوستان ایشان جواب نمیده این سوال را. این موقف این جماعت دورو هستن، این جماعت عقاید اصلی خود را پنهان میکنند. این را بدانید، این از سابق علمای شیعه گفته، این جماعت عقاید اصلی خود را این نمیتواند بگوید. اون نظر عرفا چیه که شما گفتید نظر عرفا رو من قبول دارم؟ اون رو برای من توضیح بده. دو طرف قضیه رو من واضح آیا واقعا خداوند متعال مطلق بی نهایت برای چیز دیگر جان نگذاشته و این استکان حقیقتا عدمی هست، هستی نما و حقیقت در خداوند متعال اینجا هست، یا واقعا اینها را خدا آفریده و اینها واقعا وجود دارند و اینها بقاء و حدوثا محتاج پروردگار عالم هستند؟ یکی از این دو را برای من انتخاب بکن تا من با شما بفهمم موقف شما چیست. جزاکم الله خیر. آقا جون بحث علمی منطقی مقدمات میخواد، من نمیتونم یه وسطش برم بگم که اجازه من حرفام بزنم بعد صغرا کبرا نتیجه. خیلی خوب، شما صغرا و کبرا را که چیدید بعد جواب مرا میدید؟ خب بله جواب. بسیار خوب، صغرا و کبرا رو بچین آخرش جواب مرا بده. چشم. مهمترین مسئله در بحث ربط بین خلق و خالق. ما قبل از هر چیزی باید ببینیم چجوری خداوند این موجودات رو خلق کرده. آیا خلقت به نام تولید و تجافیه؟ به این معنا که خدا موجودات خلق کرده، رهاشون کرده، ولشون کرده، بین خدا و خلق جفت و فاصله هست مثل بنا و بنا؟ یا نه، خلقت به نام تجلیه که پروفسور هنری کوربن بعد از 50 سال تحقیق در ادیان توسط علامه طباطبایی شیعه شدن. تو جلد 18 امام شناسی علامه تهرانی هست و فرمودن جهان چاره جز قبول امام زمان و تشیع ندارد. ایشون به علامه طباطبایی گفته بودن که اگه کلمه تجلی برای اروپا آمریکا روشن بشه همه شیعه میشن. خلقت آقا جون به نام تجلیه. در نهج البلاغه فرمود الحمدلله المتجلی لخلقی بخلقه. چون اگر به نحو تولید یا تجافی باشه، رابطه بین خلق و خالق قطع میشه. حاج آقای علایی جمله قشنگی فرمودن، موجودات نیاز به خدا دارن حدوثا و بقاء. چطوری نیاز دارن؟
چطوری اگر ما مثال میزنیم، دقت کنیم در مسائل مادی مثال میزنیم، همیشه فرمودن بزرگان المثال یقرب من جهت و یبعد من جهات. اگر من گفتم زیدون کل اسد، شجاعت منظورمه، یال و کوپال نیست. وجه شبه رو بگیریم. ببینید خلقت به نحو تجاوی و تولید نیست که خدا ربطی به خلق نداشته باشه، به نحو تجلیه. به چه معنا؟ یعنی لحظه به لحظه، دم به دم و آن به آن موجودات در اصل ذاتشون، ذاتن، و در صفاتشون و در افعالشون به او محتاجن. این میشه توحید. ببینید دقت کنید، موجودات در اصل وجود و صفات وجودیشون و افعال وجودیشون که میشه توحید ذاتی، صفاتی، افعالی، محتاج او هستند و سر سوزنی از خود استقلال ندارند. این میشه وحدت وجود. این چه اشکالی داره؟ پس بنابراین الان شما از این دو طرف قضیه یکیش انتخاب بکن جان برادر. شما این مقدمات رو چیدی، آخر تو سوال منم جواب بده که شما کدامش قبول داری. چرا واضح پوست کندن نمیگی؟ چون عقیده شما کفره، چون نمیتونی بگی، چون میترسی. من میدونم که چرا جواب نمیدی. حالا من اینایی که گفتی که خداوند تجلی کرده یا تجافی کرده، من اینا همیشه جوابشو میدم. اما شما اون چیزی را که به من وعده دادی، گفتی من صغرا کبرا میچینم بعد جواب میدم، خب جواب بده. ببینید دیگه من تمام نشده هستم. بذار من وقتی تمام کنم چش. خب تمام بکن دیگه. چقدر میخوای صحبت کنی؟ فلسفه از چیز ساده نیست. شما بدون رفع رو تکفیر میکنی. این سوالا با درس بخونید. شما فوق تخصص رو به 5 دقیقه میگیری؟ حالا شما که اینقدر تخصص داری اینو توضیح بده. چقدر وقت احتیاج داری که اینو توضیح بدی جانم؟ شما به من بگو. شما چقدر وقت داری که صغرا کبرا بچینی بعد این سوال مرا جواب بدی؟ من میدونم که همه این عوام فریبیه. همه این عوام فریبیه. این تجلی گفتی، تجافی گفتی، اینها جواب دادن اینا برای من در 2 دقیقه جواب میدم. من در 2 کلمه اینا رو جواب میدم. اما شما اینا همش عوام فریبیه چون نمیخوان سوال اصلی رو جواب بدی. خب حالا شما چند دقیقه احتیاج داری که به اون برسی؟ 5 دقیقه مال شماست. بعد سوال مرا جواب بده. بفرمایید. 5 دقیقه من ساکتم. بفرمایید. الان خلقت به معنی تجلی شد، یعنی دم به دم موجودات در ذاتشون و صفاتشون و افعالشون به او محتاجن. این شد خلقت. به نحو تولید و تجافی نیست. این یه مسئله خیلی مهمیه. بعد هم دقت کنید، ما تکرار کنم، وقتی ما قائل شدیم که او بسیط است و همه جا را فرا گرفته، موجودات هستن نه اینکه نیستن. من مختارم به اختیار حق، من حیم به حیات حق. اسباب جرال میزان. آقا جون این مجاز عقلی چیه؟ این مجاز عقلی که تو متول و مختصر خوندیم یعنی چی؟ یعنی چی میگیم جرال میزان و میگیم درستم هست؟ جریان مال میزابه، جریان مال ناآبیه که تو میزابه. وقتی من میگم زیدون موجودون، نه که فهمه زید وجود داره، واقعا من وجود دارم، شما وجود دارید، اختیار داریم، اما به اختیار او. همین مولانا که شما تحتش میکنید کجا همه چی رو وهم میدونه؟ مولانا میفرماد گر نبودی اختیار این شرم چیست و این دلیل و خجلت و آزار چیست؟ این که گویی این کنم و آن کنم این دلیل اختیار است ای کنم. در هر آن چیز در جاهای مختلف اومده برای ما کمال و وجود اثبات کرده، ولی میفرماد این وجود تو وجود حقه. جرد میزا برای من توضیح بدید. مجاز عقلی که در متول میخونیم یعنی چی؟ عارف میفرماید خداوند وحدتش وحدت حقیقیت، موجودات وجود دارن به وجود او، فانیان در او. اینه برای من حلش کنید. یعنی چی در آیت الکرسی فرمود الله لا اله الا هو هو الحی؟ قل هو الله احد یعنی چی؟ احد یعنی یکی که دیگه جا برای غیر نذاشته. احد چون اون ذاتی است که دارای تمام صفات بس احده. پس بنابراین ما نمیگیم موجودات اوهامن، میگیم وجود دارن از باب مجاز عقلی لا لغوی. این خیلی مسئله مهمیه. مسئله بعدی، توحید با وحدت چه فرقی میکنه؟ توحید مسئله باب تفصیله. توحید با وحدت چه فرقی میکنه؟ تو الله شناسی جلد 3 مرحوم علامه تهرانی آوردن. اولا من عقیده‌مو مخفی نکردم، رک و راست میگم. اون که در آثار مرحوم علامه سید محمد حسین حسینی تهرانی که از مفاخر شیعه است اعتقاد بنده است، ایشون برید نگاه کنید آقا جون، موقع رحلتش تخت آوردن، رو تخت گذاشتنش، من شاید جرأتش نداریم، بلند فریاد میزد، میگه بلند بگو لا اله الا الله. شاگردانش برای من نقل کردن. شب رحلتش بالا سرش مثنوی مولانا، آقازاتشون آیت الله سید محمد محسن حسینی تهرانی میگفتن من براش مثنوی مولانا با وجد میخوندم. آیا من شاه اینجوری هستیم موقع مرگ؟ ببینید ایمان اون شخصی که آثارش در دوره پخشه، روح مجرد نوشته. امام شناسی که شما ازش دم میزنید، ایشون 18 جلد کتاب براش نوشته که شما ازش دم میزنید. معاد 10 جلد نوشته، بسیار محکم متقن. من
پرده پوشی ندارم. بله در روح مجرد از محی الدین هم دفاع کرد، ولی علمی. شما برید اون کتابا رو بخونید. من دارم صفحه میگم، حتی حاضرم برای شنوندگان صفحه و سطر بگم. من هیچ مخفیگاهی در کارم نیست. دقت کنید اینو بگم. پس بنابراین وحدت با توحید یکیه. توحید مثلا باب تفعیله، یعنی یکی کردن، یکی شدن و یکی کردن. توحید برای من معنی کنید. باب تفعیل هم رفته. باب تفعیل هم یکی از معانی مهمش مبالغه در فعل، فعل یا مفعوله. مثلا من میگم طواف زیدون، زید بسیار بسیار طواف کرد. توحید یعنی چی؟ یعنی بسیار بسیار یکی کردن و جز اون ندیدن. این همون توحیده. پس بنابراین مولانایی که شما خرش میکنید خیلی جاها فعل رو به خود انسان نسبت داده، انسان رو فاعل فعل میدونه. حکیم سبزواری همچنین. اما شما کل مسائل رو حذف کردن تو مسائل اختیار. تو مسائل اختیار در هر آن کاری که میلت هست و خواست، در هر آن کاری که میلت نیست و خواست، الان بیت چرا میاد در هر کاری که میلت نیست و خواست خویش را جبری کنی که این از خداست. ببین چقدر قشنگه. در هر آن کاری که میلت نیست و خواست خویش را جبری کنی که این از خداست. ببینید اینجا برای ما داره اختیار ثابت میکنه. در توحید علمی و عینی در معادشناسی جلد دهم تو بحث جبر اختیار مرحوم علامه تهرانی قوقا کردن، فرمودن ما مختاریم به اختیار حق، چون ما آینه ایم. آینه ایم. آقا جون الحمدلله المتجلی لقلبی. حالا برادر بزرگوار 5 دقیقه شما 20 ثانیه دیگه پورا میشه، کامل میشه. شما به محبت کنید سوال ما رو جواب بدید. بفرمایید. من توضیح دادم. الان اشکالتون چیه؟ بفرمایید. دوستان عزیز، من گفتم که این بنده خدا نمیخواد حق عقیده‌اش را بگوید، گرچه به عقیده‌اش اشاره کرد بینندگان عزیز، اما ایشان واضح و پوسکنده نمیخواد بگوید. من میخوام شما واضح پوسکنده بگید. ببینید واضح گفتید، من فهمیدم، اما بینندگان عزیز شاید متوجه نشد اون حرف شما را. شما قائل هستی به اون حرف برای ملحدین از عرفا و بعدش در کنارش بعد اجازه بدی برای عوام فریبی حرف متشرعه را هم در کنارش تکرار میکنی. شما جماعت حرفای شما پر از تهافت و تناقضه. ببینید وقتی که ما درباره حقایق صحبت میکنیم دیگر در اونجا مجال مجازگویی نیست. شما برادر بزرگوار من یک بار دیگر شما گفتی که من اینقدر وقت احتیاج دارم که مقدمه بچینم، مقدمه رم چیندی. الان من بار دیگر از شما تقاضا میکنم که شما بدون این که تهافت بگویید، بدون این که چیز دیگر بگویید، این سوال مرا جواب بدید که پروردگار عالم، خداوند عالم، آیا وجود او که شما گفتید که همه جا را پر کرده، خداوند متعال که وجود او همه را به قول شما پر کرده، این موجودات را که آفریده، این موجودات واقعا وجود دارند یا ندارند؟ و این که اینها محتاج به پروردگار عالم باشند حدوثا و بقاء، هم در اصل آفریده شدنشان و هم این که در بقایشان احتیاج به پروردگار هر لحظه و هر آن، این که موردش اختلاف نیست. حقیقت اینه که آیا این وجودات واقعا وجود دارند؟ اگر یا واقعا وجود ندارن عدم هستن هستینما. اگر واقعا وجود دارن این حرف شیعیانه، حرف جمهور متشرعه هست، ما با شما اختلاف نظر نداریم. اما در کنار اون حرف متناقض شما که از اونم دست بردار نیستید. ببینید شما میگید که مولوی در یک جا گفته که بله وجودها را قبول کرده که اینها اشیاء قبول داره و دارای آثار هست. ما منکر نیستیم که مولوی گفت حرفای متناقض میزنه. شما جماعت کار شما حرفای متناقضه. یک جا میگید که فقط پروردگار عالم وجود داره، هیچ چیزی وجود نداره، جای دیگر میگید که اشیاء وجود داره. این به خاطر اینکه انکار وجود اشیاء ناممکنه و این لابد کسی که در دنیا زندگی میکند برای اشیاء وجود قائل بشود. لذا این که در کلام شما تناقض باشد این برای ما حجتی نیست. شما اگر در جاهای خیلی زیاد مبانی خودتان را منکر میشوید این برای ما حجتی نیست. اما اون اصل وحدت وجود که خود شما این موضوع را انتخاب کردید، من انتخاب نکردم، خود شما برادر بزرگوار من، شما محبت بفرمایید این از دو جانب قضیه یک شیشه انتخاب بکنید و برای ما توضیح بدید، نه مجاز نگویید و پوست کنده واضح و روشن بگید. و سوال منم واضح و روشنه که خداوند متعال بجز از خداوند متعال در عالم چیزی وجود دارد یا ندارد؟ و اگر که بله، و این که اشیاء دیگر را که خداوند متعال آفریده، این اشیاء را که آفریده اینها واقعا وجود دارند یا ندارند؟ این را یا نه این که فقط وجود فقط پروردگار عالم اوست که به صورت تجلی، گاهی به صورت بله به صورت گبر، گاهی به صورت خر، گاهی به صورت الاغ، گاهی به صورت سرگین، گاهی به صورت سرگین خوک ظاهر می شود. شما یکیش را انتخاب بکنید که غیر خداوند متعال وجودش واقعا وجود هست یا نیست. بفرمایید. استاد محترم، ما توحید رو اگه از بالا نگاه کنیم حله.
شما قبل از خب شما من بالا توضیح بده جانم، توضیح بده، همین سوال من توضیح بده جان، از بالا توضیح بده. الله نیست. من اعتقادم میگم عرض میکنم، من پرده پوشی ندارم. چرا آقا جون تهمت میزنید؟ عرض کردم آنچه که من خدمت شما سرورم و شنوندگان و بینندگان میگم برگرفته از آدرسم دادم آثار علامه سید محمد حسینی تهرانی که سال 74 شمسی فوت کرد. ببین جانم ول کن آقای حسینی تهرانی رو مقدمه نباف، سوال مرا جواب بده. زیاد دو تعریف کردی. حرف ایشان برای ما حجت نیست. حرف ایشان اگر موافق حرف اهل بیت باشد علیه السلام مشکلی نیست. شما اول ثابت بکن، عقیده خودت جواب بده. آقای تهرانی تعریف میکنی، آقای تهرانی گویا این تو ملائکه بوده. کسی که در آخر الان گفت در آخر وقتش برایشان مولوی رومی با وجد میخواندم. آیا شما هستید که وقت مردنتان چنین باشه؟ خدا نکنه وقت مردن من کسی برای من کتابای کفر بخونن، برای من وقت مردن من قرآن بخونن، زیارت عاشورا بخونن، مولوی بخونن براش. حالا بخوان بگو جواب سوال چیه؟ عجب افتضاحی. شما اصلا عقل نداری از کسی بخوای تعریف بکنی. تعریف همینه که وقت مردنش براش مولوی میخوندن. در قرآن داریم یکی از صفات اولیاء اشتیاق به مرگ. من نمیدونم کسی که وقت مردنش ببین بجای اینکه براش قرآن بخونن، سوره یاسین بخونن، زیارت عاشورا بخونن، برای کفریات معاویه و تعریف عثمان بخونن، این فضیلت او امینه. خاطی از آقای حسینی تهرانی شما تعریف بکنی. آقای عزیز شیخ با چی فرموده؟ من نمیگویم که آن عالی جناب آره حالا شما الان ول کنین، سوال جواب بده. اون سوالی که من پرسیدم من ساکت میشم، شما جواب بده. بعضی را مزل مستوی معنوی مولوی هست، قرآنی به خط پهلوی. اما جواب سوال بفرمایید. جواب سوال بله. من عرض میکنم موجودات هستن شیخنا، شما این مجاز عقلی رو برای من حل نکردی، تجلی رو برای من حل نکردی. آقا جون ما در منطق دوتامون خوندیم، منطق مشترک زبان ماست. بعضی چیزا تصورش مشکل، تصدیقش بدیهیه. جانم شما منظورت از تجلی چیه که خدا تجلی کرده؟ شما به من بگو خدا تجلی کرده منظورت چیه تا من بگویم جواب بدم. شما استفاده میکنی یک کلمه را، شما یعنی خدا تجلی کرده، خدا به صورت این استکان تجلی کرده ظاهر شده. منظورت اینه دیگه. از بالا قضیه دارم حل میکنم. از بالا قل کن برو. از این بغجز از تناقض گویی تا آخرم سوال مرا جواب نمیده، چون عقیده اصلیشون نمیتونه بگوید. خودگویی و چون خودش هم ته دلش میدونه که عقیدهش باطله. بله. خودگویی و خودخندی به بچه هنرمند. آره تو الان تو جواب بده، مرد شو جواب بده. انکم تکاکاتم ملائکه تکاکم علی جنت ففرغ و علمی. عیسی ابن عمر از اولاد شفته است. تو متأول خوندیم. آقا اجازه بده. مالکم تکاکاتم علی تکاکم علی جنت ففرغ و علمی. آقا جون من دارم میگم الله یعنی چی؟ الله یعنی ذات مستجمع جمیع کمالات. وقتی ذاتی شد مستجمع جمیع کمالات، الله علم شد برای ذاتی که مستجمع جمیع کمالاته. خود به خود تکلیف موجودات چی میشه؟ شما بفرما. امیر رو واضح کن، امیر رو واضح. من میدونم که شما چی میگی، اما شما در لفافه میگی چون نمیخوای که مردم حرفت بفهمن. بگو واضح بگو. خب وقتی الله شد ذاتی که مستجمع جمیع کمالاته، دیگه هیچ کسی کمال نداره، درسته؟ چی؟ دیگه کسی کمال نداره. منظورت اینه؟ کمال نداره. خب توضیح بده. آخر من نخواهم من توضیح بدم، خودت توضیح بده. چی میخوای بگی؟ شد ذات مستجمع جمیع کمالات. از اون طرف این یک از اون طرف من و شما دقت کنید. من از امام شناسی جلد 5 بیارم. ول کن امام شناسی رو، از خود بگو. از خود بگو به امام شناسی. گویا این که حجته، گویا این که بله از خود بگو. امام شناسی جلد 5. ببین امام شناسی آقای تهرانی را با امام شناسی من اینجا مقایسه بکن، سخنرانی من را با ایشان. اگر سخنرانی من 100 مرتبه از اون عمیق‌تر نبود من این شبکه رو میبندم. آره تو نه یا اونا سخنرانی ایشان بروی ما بکش که ایشان سخنرانی در امام شناسی کرده. بحث‌های غدیر من را ببین، بحث‌های حدیث منزلت من را ببین، بحث‌های حدیث ثقلین من را ایشون رو ببین. اصلا زمین تا آسمان تفاوت داره. لذا اونا رو بر من نمیتونی ما رو بترسونی. آقای حسینی تهرانی با امام شناسی ایشون با امام شناسی ما بله الحمدلله عالم دیده که چقدر تفاوت در عمق مسئله اینجا تا بحثایشون زمین تا آسمانه. لذا اونا نمیتونن به عنوان حجت بر ما بکشی. الان شما بگو جواب سوال بده. شما نگاه به حرف نمودی واسه حرف من میپری. چرا واسه حرف من میپری؟ چون شما جواب نمیدی جان من. چون شما اذیت میکنی جواب نمیدی. من اجازه ببینید آقا در امام شناسی جلد 5 در اون علامه الله ذاتی است که مستجمع جمیع کمالاته. وقتی او شد ذاتی که مستجمع جمیع کمالاته عقلاً می‌بینیم خود ما. وقتی من به خودم رجوع میکنم آیا الله یاری عزیز رجوع میکنه، در خودت حیات می‌بینی.
قدرت میبینی، در خود وجود میبینی. تکلیفی دو طرف رو روشن کنیم. تکرار کنم، از یه طرف ما با الله مواجهیم، ذات دارای تمام کمالات. تمام علما گفتن الله علم شده برای ذات مستقیم جمعی کمالات. این یه طرف قضیه. از اون طرف به خودمون که رجوع میکنیم در شبانه روز، خودمون دارای صفات میبینیم. به فرمایش شما خودمون موجود میبینیم، حی میبینیم، قادر میبینیم. تکلیف چیه؟ پس خدا به تجلی کرده در ما، خدا در ما تجلی کرده. منظور اینه اگر بگیم که حالا تکلیف، آیا ربط بین ما که الان هستیم و خدا چه لحظه؟ آیا تولیده که بگیم خدا ما رو خلق کرد و ولمون کرد دیگه به ما ارتباط نداره؟ این که میشه کفر. این که هر موجودی برای خودش مستقل میشه. نه نمیشه. اشتباه اینا هیچ کس نگفته. ببین شما بین تجلی و بین این که ببین شما ببین اینطوری نیست که فقط دایر مدار این دو امر باشه، اینها نقیضین باشه که حتما یکی از اینها باید صادق باشه. اینطوری نیست که یا تجلی یا تجافی. گوش کن ملا جان، گوش کن، الان من بهت توضیح میدم. این که اینطوری نیست که اگر تجلی نبود پس خداوند همگی را ول کرده، این شرک میشه. اینطوری نیست. خدا همگی را آفریده و واقعا آفریده و اینها وجودا و بقاء، حدوثا و بقاء محتاج پروردگار عالم هستن. حالا این را چگونه انجام داده؟ اجازه بده. این را چگونه انجام داده؟ ما که ندانیم هم مشکلی نیست. ما خدا انجام داده، آفریده. حالا چگونه آفریده؟ اینو اگر ندانیم هم ضرری نکردیم. اما این اما اون طرف شما که این میگید که اگر یا اینه که تجافی است، خدا آفریده و ول کرده، یا اینکه خداوند ظاهر شده به صورت. اینطوری نیست که یکی از این دو باید باشه. نه، صورت سوم هم هست. صورت سوم اینه که خداوند متعال آفریده و اینها رو واقعا آفریده و اینها بقاء و ذاتا و حدوثا محتاج پروردگار عالم هستند. یعنی ذاتا و بقاء محتاج پروردگار. توضیح بده. یعنی توضیح گوش میدم. یعنی هر وقتی که پروردگار عالم اگر پروردگار عالم نخواهد اینا منعدم میشه، از بین میرن. نه اینکه خدا در به صورت اینا ظاهر شده. این به این معنا نیست که خدا، شما میگید ببین شما حرفای شما همون حرف کفر وحدت وجوده. شما واضح نمیگید تا بینندگان نفهمن حرف شما رو. و الا میگید که امین الان گفتی که خداوند ذاتی است مستجمع جمعی کمالات و منم کمال حیات دارم، کمال علم دارم، پس خدا در من ظاهر شده. منظورت همین بود. ای مرد زرنگ، ما میدانیم. اما گوش کن جوابت را. این که خداوند متعال آفریده و خداوند متعال اینها را در حدوث و در بقای اینها همه چیزها محتاج پروردگار عالم هستند. نه به این معنا که خدا تجلی کرده. نه، خدا تجلی نکرده. نه اینکه خدا به صورت وجود فلان عالم ظاهر شده. نه. اجازه بده شیخنا. ببینید من بحثم این بود از امام شناسی جلد 5 که آقا الله حل شد از بالا. الله که حل، مشکلی باش نداریم. ذات دارای تمام کمالات باش، هیچ مشکل نداریم. این طرف قضیه مشکلی که ماییم، این طرف قضیه مشکلی که موجودات چه رابطه‌ای با خدا دارن؟ شما سوال ما رو خلاصه جواب نمیدی جان من. شما بس حرف شما همینه. شما پوسکنده واضح روشن نمیگی. اما حرف شما اینه که خدا به صورت اشیا ظاهر شده. درسته؟ خدا به صورت اشیا ظاهر شده. حرف همینه دیگه. خدا مستجمع جمعی کمالاته. اما اینجا شما علم دارید. علم شما از کجا اومده؟ پس خدا به علم شما ظاهر شده دیگه. نمیذاری دیگه حرف من. آره دیگه. شما از من میپری. خب همینجوری من سکوت میکنم، شما سکوت کن دیگه. شما آخر سوال جواب که نمی. من همه صبر کردم تا شما واضح بگی. شما واضح ببین استدلال بر مدعای خود نکن. اول مدعات واضح روشن بگو، اون وقت نوبت استدلال میرسه. استدلال نکن فعلا. من از شما 100 مرتبه پرسیدم که اون مدعایت را بگو. نگفتم استدلال بگو. استدلالش بعداً در جای خودش. مدعایت را واضح بکن. صغرا کبرا میخواد نه خب صغرا کبرا کردی جان من. صغرا کبرا زیاد شدی. چون اون مدعای تو کفره. اون نمیتونی از زبان جاری بکنی. اون دائم مجبوری اون در پرده بگی. ای سرای نه سکوت زیاد که تو جواب نمیدی دیگه جان برادر من. میتونم چرا چی ضرر کردی که توحیدت را از اهل بیت علیهم السلام بگیری؟ آره از بچه بازای یونان، از اون ابوبکر ابن عربی ناصبی، از اون رفتی یا گرفتی. بعد خودم اسم گذاشتی شیعه. شما میدانی که مولوی از معاویه تعریف کرده در مولوی که قرآن پهلوی اسم گذاشته. گفتن خانمت بیشتر دوست داری یا الاغت تو؟ خدا بگم چیکار دو دلم کردی. گیجم کردی دیگه. از اول گیج بودی، حرفای متناقض می‌زدی، الان می‌چینی. بفرما. چیکار کنی جه نفری رفت تهران با دختر سوسول و مامانی ازدواج کنه. دختره گفت من زن نیستم به شرطی که تا میتونی خرج جمع کنی. این امران هر چه خرج بود جمع کرده بود. بابا الان معلوم گیج میشه. حتما عارف بوده اون، عارف بالله بوده. نه اشتراک لفظ دائم رهزن است، اتحادی که دوم در تن است.
مردایی که بخندن. یک سوال، الان این سواش یه سوال، یه نفری میخواد از همه مشکلاتش فارغ شه، از همه مشکلاتش. بله. خب بندازه به دریا فارغ بشه، هر کاری که خانمش سوار کشتی نشد، یعنی چی؟ این یعنی این که برادر بزرگوار من، شما اگر زحمت نیست فردا شب پس فردا شب زنگ بزنید دیگر. حالا منم خسته شدم، من 4 ساعت اینجا نشستم. شما دیگر جواب نمیدی جان من. قصه سوسول شروع کردی، قصه دختر شروع کردی، اولاغ شروع کردی، بس جواب بده جان من. نه گفتم بخندن. مؤمن دعا داره، مگه امیرالمومنین عمر داشت اعتراض کرد دعا داره؟ مگه تو نجوى شما میدونی این مولوی که ازش تعریف میکنی از عمر خیلی تعریف کرده تو نه من تعریف کردم اون که بخاری هم کرده، ابن تیمیه هم از اهل بیت علیهم السلام تعریف کرده. اون ببین گوش کن، تعریف کردن از اهل بیت علیهم السلام تشیع را ثابت نمیکنه. براءت از دشمنان امیرالمومنین علیه السلام که تشیع را ثابت میکنه. تو آمدی مولوی که کتاب اون من اینجا سطراش نشان دادم بینندگان عزیز که معاویه را به عنوان خال المؤمنین تعریف کرده، عثمان و ابوبکر عمر را که بی حد و حساب، خالد بن ولید را بی حد و حساب تعریف کرده، شیعیان اهل بیت علیهم السلام، عزاداری سید الشهدا علیه السلام را استهزاء کرده. شما آمدی او را قرآن پهلوی درست کردی؟ تو شیعی تو به جای اینکه بگی که وقت مردن برای من قرآن بخونید، زیارت حدیث کسا بخونید، زیارت عاشورا بخونید، میگه که مولوی را برام بخونید، این کار خوبیه. شما بعد شیعه هستین؟ حقیقت قرآن رو تفسیر کرده برادر. حقیقت تهران، حقیقت قرآن تعریف و تمجید از ابوبکر و عمر و معاویه و خالد بن ولیده. یه سوال، شما سال یک با 11 نفر قرار داری یا سال 11 با 1 نفر؟ برادر بزرگوار من، خلاصه خدا شما را خیر بده. اگر سوال مرا جواب میدی در اون اصل مسئله من خدمت شما هستم. بفرما من ساکت، شما اصل مسئله را جواب بده. پوست کنده موقع استدلال بر مدعا نکن، مدعا را خودش بیان بکن بعد استدلال. نمیتونی بخندن، نمیتونی بس مخوش که علمی بود یا ایالی گفتن این بخندن. ببین من عرضم اینه، الله که حل شد، ما طرف الله مشکل نداریم. استدلال نکن جان من، استدلال نکن. شما اون مدعا را بیان بکن، پوست کنده بگو. آقا شیخ العزیز باید استدلال کرد. الله که مشکل باش نداریم، ذات دارای تمام کمالات، یعنی چیزی که در عالم علم او یعنی حقیقتا علم خداست. منظور اینه؟ قدرت حقیقتا قدرت خداست، حیات حقیقتا حیات خداست. درسته؟ همین داریم میگیم. آفرین. وجودم تمام وجود که در عالم حقیقتا وجود خداست. درسته؟ منظورم اینه؟ آقا گوش کنید، تمام وجود در عالم حقیقتا وجود خداست. امینه؟ نه امین الان گفتی دیگه، الان دوباره پشیمان شدی. نه کلیگویی نکن. امین الان گفتی تمام چیزی که در عالم علم حقیقتا علم خداست، چیزی که در عالم قدرت حقیقتا قدرت خداست، چیزی که در عالم وجود حقیقتا وجود خداست. امین الان اعتراف کردی، الان پشیمان شدی. ای خدا مجمل و مفصل الموصول چیه؟ مجمل و مبین. بذار من باهاش بکنم بعد. شما امین ببین، شما بارها گفتی که از جانب خدا قضیه حله، ذاتی از مستجمع جمیع کمالات. امینو باز بکن، امینو توضیح بده پیش کنه که مقصود چیست. مقصود تو عین کفره، مقصود تو عین شرک بالله است، اما نمیتونی اونو واضح بگی چون اون وقت کفرت واضح میشه. بله اونو مجبوری که کنایه بگی و بپیچانی و بله. الان به علم حضوری شما علم داری یا نداری؟ قدرت داری یا نداری؟ حیات داری یا نداری؟ اراده داری یا نداری؟ خب این صفاتی که در تو هست چه رابطه با خدا داره؟ آفرین. اینا اراده خدا نیست، حیات خدا نیست، وجود خدا نیست. اینا من به علم حضوری علم دارم، قدرت دارم، اراده دارم، کراهت دارم و رضا دارم، غضب دارم. اینا از خدا نیست. خدا اینها را واقعا آفرید، اینا مال من است، اما بقاءً و وجوداً و حدوثاً اینها محتاج پروردگار عالم. مال خدا اینا حقیقتا مال خدا نیست که بگی این وجود مال خداست، این علم خداست. اینطوری نیست. همه معنی چیه؟ جان نه تناقض. چرا تناقض باشه؟ خدا آفریده و خدا نگهدارنده اش است و اگر خدا بخواد منعدم می شود، معدوم می شود. اینطوری نیست که پس حتما مال خدا هست. نه پس حتما این وجود خداست. نه حیات داری میگه خدا نداره، پس کی داده؟ کی داده؟ خدا به داده یا خودت داری؟ نه خدا داده، اما واقعا به من داده. واقعا خدا به من داده. شما میگید که نه این قدرت خداست، حیات خداست که در من ظاهر شده. اینطوری نیست. اینطوری نیست. بله تجلی به داده یا تجافی؟ نه تجلی نه تجافی، هیچ کدامش. خدا خلق کرده، از عدم خلق کرده و در حدوث و بقا محتاج خداوند متعال. پس شما علی فرموده الحمدلله المتجلی لخلقی بخلقه. المتجلی لخلقی بخلقه اون معنای دیگری دارد. اون به این معنا نیست که شما میگید خدا به صورت اشیا ظاهر شده. اون به معنای اینه که آثار حکمت و عظمت خداوند متعال در تمام اشیا خیلی زیاده که آدم با عقل خود با اونها با پروردگار عالم پی میبره. معناش اینه.
شما اصلا نفهمیدی. از خودمون که نمیتونیم در بریم، باید تجربه بدیم، به لغت معنی کنیم. آره این از باب نصوص غیر قابل تعویل نیست که بله. شما گفتی من علم دارم، حیات دارم، قدرت دارم، اما خدا بهم نداده. بیا من گفتم خدا به من نداده؟ من گفتم خدا به من نداده؟ ببین شما الان شما داری صحبت میکنی، این قدرت داری یا علم داری، این قدرت و علم خداوند متعال حقیقتا یا مجازا مال خداست؟ چرا جواب قطع کرد رفت دیگه. دوستان عزیز قضیه واضح و روشنه. این آقا آمده بود که از عرفان دفاع بکنه، ثابت شد برای شما. این جماعت ببینید اینها عقاید خودشان را پوست کنده نمیگویند. جماعت عرفا و فلاسفه عقاید اصلیشان را، اون عقاید تهدیگشان را که از کی گرفتن، از ابوبکر ابن عربی گرفتن و از یونانی ها گرفتن و از متصوفه گرفتن، اونا کفر محض. اون کفر، اون صریح و پوست کنده نمیگویند. اونا دیگر همیشه سعی میکنن که اون را در مجازگویی و در این کفریات ها پیراهن شریعت بپوشانند، به تحویل مردم بدن. اما حقیقت امر اینه که این جماعت بینندگان محترم میگویند که بله خداوند متعال هست و دیگر هیچ چیزی وجود ندارد. بقیه همه اینها جلوه هستند، اینها حقیقتا یعنی عدم های هستی نما هستند اینها. بله همونطور که خودش این شعر را خواند، بله ما این که شکر خداوند شعر اشعار زیاد حفظ نیستن. این بنده خدا شعر اینا، این جماعت صوفیه اینا شعر خیلی زیاد حفظ میکنن. شعرهای مولوی را این بنده خدا زیاد حفظ کرد. ما عدم هاییم و هستی نما، تو وجود مطلق و هستی ما. خب منظورش همین بود که ذات مستجمع جمیع کمالات، کمال علم هست، کمال حیات هست، کمال قدرت هست، تمام کمالات از خداوند متعال. غیر از خداوند متعال هیچ کس این کمالات را ندارد. این کمال علم در من است، قدرت در من است، نه، این خدا، قدرت خدا، کمال خداست که در من ظاهر شده. اینا حقیقتا بله این وجودم که هست، این وجودم حقیقتا مال خداوند متعال است که در من ظاهر شده. در اینها همش ظاهرا اوهام، حقیقت در عالم خداوند متعال. این استکان وجود این خدای متعال که به این صورت ظاهر شده این نیست. این عقیده شیعیان نیست، عقیده اهل بیت علیهم السلام این نیست. عقیده شیعیان، عقیده اهل بیت علیهم السلام اینه که خداوند متعال اینها را آفریده، نه به نحو اونطوری که ایشان میگفت که آفریده باشه و بعد ول کرده باشه که برین دنبال کارتان دیگر، اینا اصلا محتاج خدا نباشه. نه، خداوند متعال این اشیاء را آفریده و واقعا آفریده. الان این استکان حقیقتا وجود داره و این را که خداوند متعال آفریده، بله این در اصل وجود خود، در اصل آفریده شدن خود محتاج خداست، در ادامه وجود، بقای وجود خدا محتاج پروردگار عالم. و هر وقت خداوند متعال اراده بکنه این منعدم میشه، از بین میره. هر وقت خدا نخواهد این وجود داشته باشه دیگر از بین میره، دیگر وجود نداره. تمام عالم این چنینه. اما به این معنا نیست که اینها همش خدا هستن که خدا به این صورت ظاهر شده، خدا به این صورت ظاهر شده، خدا به اون صورت ظاهر شده، گبرم خدا هست. به خاطر همینه که ابن عربی میگوید که بله یک وقتی نشه بت پرستان را ملامت بکنید که چرا شما بت میپرستید. بت هم خدا هست، گاو هم خدا. اون که کسی گاو میپرسته اون هم خدا پرسته، همه خدا پرسته.